من هیچ وقت از چهارشنبه سوری خوشم نمیومد. چرا باید میومد؟ هر سال جز سر و صدا و ترس و وحشت و کلی آدم آسیب دیده مگه چیز دیگه ای برای ما داشت؟ خوشم نمیومد چون چیزایی که قراره توی ویدیوی امروز بهتون بگم و نمیدونستم. درود! چهارشنبه سوریمون خجسته، البته پیشا پیش. حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به چنلمون. نوروز از رگ گردن به ما نزدیکتره دوستان، ولی نزدیکتر از اون چهارشنبه سوریه که همونطور که اول ویدیو گفتم یکی از جشنایی بود که در کودکی و تا همین چند سال پیش هیچ وقت باهاش ارتباط برقرار نمی کردم. در واقع اصلا خوشم نمی اومد ازش. چرا؟ چون از وقتی یادم میاد هر سال نزدیکای چهارشنبه سوری تنها چیزی که ما میشیدیم این بود که بیرون نرین، نمیدونم میرین بیرون حواستون به این ور و اون ور باشه. همش هشدار، یعنی یه جشنی که همش همراه با هشدار بود. دیگه چجوری جشن بود پس؟ قبل از اینکه شروع کنم این نکته رو بگم که ما پارسال یه ویدیو درست کردیم راجع به چهارشنبه سوری. من رفتم دوباره نگاه کردم و دیدم حرفام هنوز هموناست. اگه میخواین فلسفه قشنگ پشت چهارشنبه سوری، داستان‌های مختلفی که داریم رو بدونید که بدون ویدیو رو ببینید. من تکرار مکررات نمی‌کنم. هدفم از ساختن این ویدیو اینه که قراره بپردازیم به یکی از اون داستان‌ها، یعنی یکی از داستان‌هایی که پشت چهارشنبه سوریه که به اعتقاد خودم و خب خیلی های دیگه داستان اصلی همونه. و یه نکته دیگه‌ای که داشتیم بود که حالا بعد از ویدیو یا اگر یادتون بود شما برین یه سرچ، حالا نخوام از واژه سرچ هم استفاده کنم، جستجوی کوچیک تو همین یوتیوب داشته باشید، بنویسید چهارشنبه سوری و ببینید چه ویدیوهایی براتون میاره. خیلی دردناک بود برام، واقعیت بخوام صادقانه بگم. اکثر ویدیوها در رابطه با انواع ترقه و آتشبازی و این ترقه نمیدونم صداش فلانه، این انقدر انفجارش فلانه و چیزایی که هیچ ربطی با چهارشنبه سوری ندارن. چرا؟ جز اینه که ما هر روز داریم از اون رسم اصیل و درستی که پشت این جشن‌ها و آیین‌هامون بوده دورتر و دورتر میشیم با این کارا. در نتیجه که من هیچ وقت موافق نبودم، نیستم و نخواهم بود که تو جشن چهارشنبه سوریمون این مسخره بازی‌های ترقه بازی و آتش بازی‌های عجیب غریبی که هیچ جایی توی فرهنگ و تاریخ ما نداره اتفاق بیفته، مخصوصا وقتی که میدونم داستان اصلی پشت این جریانا چی بوده. و ویدیویی که امروز قراره ببینید یکی از ویدیوهایی که خیلی دوست داشتم که توی کانالمون باشه. یکی از داستانایی که داریم راجع به چهارشنبه سوری که تو اون ویدیوی چهارشنبه سوریمون گفتم و به نظر خودم اصلی تر میاد اینه که میگن جشن چهارشنبه سوری ریشه اصلیش اون جشن پنجی یا پنجه است که زرتشتیان برگزار میکنن. هرچند که ممکنه که باز از این قدیمی تر هم باشه، شاید حتی این جشن پنجی و پنجه خودش دوباره ریشش یه چیز دیگه ای باشه مال قبل از زرتشت. زیاده گویی نمی کنم، فقط دوباره تکرار میکنم که این ویدیومون در رابطه با داستان‌های پشت چهارشنبه سوری نیست. اون ویدیوش جداست که اگر ندیدین پیشنهاد میدم حتما برید تماشا کنید. این ویدیومون در رابطه با این جشن پنجی و اون جشن آتش بر بام کردنه که ما تونستیم بریم روستای مزرعه کلانتر ازش فیلم برداری کنیم از این جشن. قبلا این کار رو انجام دادیم و در ادامه این ویدیو شما میتونین این جشن مراسم‌های مختلفی که داره، اتفاقی که میفته اون شب که فوق‌العاده زیباست، این رو تماشا کنید و بدونید که قبل از اینکه ما این چهارشنبه سوری و اینجور چیزا رو داشتیم، نیاکانمون این جشن رو چجوری برگزار میکردن. درود، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به مزرعه کلانتر که روستای زرتشت نشین توی استان یزده. به خاطر اینکه الان نوروزشونه و عیده یه سری مراسم‌ها دارن، گاهن بارخوانی دارن. از اون طرف فردا صبح قبل از طلوع آفتاب قراره که اون آتیش پنجه یا پنجی رو روشن کنن و ما اومدیم که از همه اینا فیلم بگیریم براتون. بزنید بریم. اگر ویدیوی نوروزمون رو دیده باشین میدونین یکی از مراسم‌های خیلی مهمه قبل از سال نو برای زرتشتی‌ها اسمش پنجی یا پنجه است. این حالتیه که 5 روز قبل از عید هر روز گاهن بارخوانی دارن و این گاهن بارخوانی توی خونه‌های مختلف اتفاق میفته و مثلا اینجا تقریبا توی همه خونه‌ها گاهن بارخوانی هست. یه سفره‌ای داره، حالا بستگی داره محتویات توش اغلب مشابه همه، میوه میذارن
نون خاص خودشونو دارن، سیر و سداب میذارن، یه گیاه که عموماً مرده میذارن دیگه، عکس و این چیزای مختلف. هر خونه یه سفره خاص خودشو داره و بعدم یه مراسمی برگزار میشه که خب ما قبلا یه مراسم کامل از گهنبارخواری گذاشتیم، ولی امروز قرار جاهای مختلف ببینیدش. و امروز که ما اومدیم اینجا روز آخر اون 5 روزه و دقیقاً روز آخره که فردا صبحش قبل از طلوع آفتاب میرن و بالا پشت بوم خونه ها آتیش روشن میکنن. واسه کجا داریم میریم؟ گهنبار. جالبه اینجا. کیسه منم باز کن هستی؟ سپاسگزارم. درود بر شما. قربان شما، زنده باشید. دوستان این همون لرکه، یه جورایی آجیله تقریبا میشه گفت. اینم سفره گاهنبار. تجربه واقعا جالبیه. کلا گاهنبارا از این منظر که یه جورایی حس همبستگی رو منتقل میکنن، اینکه افراد دور هم جمع میشن، یه جشن خیلی گرم و صمیمانه، یه واقعا قشنگه. بابا بچه داره بنا امروزم اینجوریه که همش از این خونه به اون خونه، بعد آخر کار میریم آتشکده. یه چیز خیلی جالب دیگه هم برام معماری خونه هاشون بود. فکر کنم متوجه شدین دیگه تا حدودی تقریبا شبیه به همه، 4 قسمتی 4 پسکن بهش میگن و واقعا خیلی برام جالب بود که توی خونه های این شکلی زندگی میکنن. برام جدید بود، میدونین هیچ وقت ندیده بودم. اینجا هم که آتشکده روستاست. البته ما یه ویدیو کامل قبلا راجع به روستا ساختیم، میذارم این بالا میتونید تماشا کنید. یه چیز خیلی جالب راجع به جشن‌های زرتشتی‌ها اینه که توش خیلی مسابقات ورزشی برگزار میکنن و ورزش‌های مختلف، دو هست، والیبال هست، فوتبال هست و الان هم توی آتشکده، امیدوارم تموم نشده باشه البته، گفتن دخترها دارن فوتبال، فکر میکنم با هم مسابقه فوتبال یا والیبال میدن. بریم ببینیم. هستی خانم؟ جانم. والیبال تماشا بابا. میکنم. والیبال جالبه، نکن مختلفه.
خیلی دوست داشتم اینکه دور هم جمع میشن و بازی میکنن در آن واحدی که ورزشه و برای سلامتی خوبه، ولی خیلی خوبه ها. یعنی چقدر رسم قشنگیه این. بعد تصور کنیم خب افراد از شهرهای مختلف اومدن، من پلاک تهران خیلی دیدم اینجا و از شهرهای دیگه میان دور هم جمع میشن با هم بازی هم میکنن. بعد از الان تا آخر شب دیگه مسابقه است، مسابقه همین این ادامه میدن تا برسن فینال و قهرمان مشخص شه و خیلی جالبه. بریم فردا صبح و آتیشایی روی پشتمون بهتون نشون بدیم. دوستان الان ساعت 4 صبحه و دارم به این فکر میکنم که نمیدونم تو زندگی مثلا این ساعت حالا بیدار شدم یا نه. بعد ما تو مزرعه کلانتریم و نمیدونم این صدا رو میشنوین یا نه، صدای دعایی داره پخش میشه و وقتی دیگه کم کم دارن آماده میشن آتیشا رو روشن کنن. واسه خانم تشریف بیارید بالا. بله باید بریم بالا. درود، خوبید؟ صبحتون بخیر. درود بر شما. خوبید؟ صبحتون بخیر. دوستان الان منتظریم که این دعا که تموم شد آتیشا رو روشن میکنن و باورتون نمیشه چقدر تجربه عجیب و خاصیه برام که الان اینجام همین ساعت صبح هم تو این فضا دعا پخش شدن. اصلا خیلی چیز جالبیه واقعا. تمام پشتمون هم پر آدمه. آره. پیدا نیست قشنگ ولی دوستان اونجا آتشکده است و اول آتیش آتشکده رو روشن میکنن، بعد بقیه مردم آتیش خودشونو. درمان بخش روح و برای زندگی سوزنده گوش فرادن و آنان را به کار به کسی گوش دهند که در گسترش آیین راستی تواناست و بیان شیرین و روان دارد. ای خداوند خرد، چیهایی داری هستی؟ دوستان دلیلی که این آتیش رو روشن میکنن قبل از روز اول سال نو 2 تا دلیل داره. یکیش بدرقه روان درگذشتگانشونه که برمیگردن به آسمون و یکیش هم خوش آمدگویی به سال جدید با آتشه که مظهر نوره. و حالا راجع به همه این چیزها آقا مهداد توی ویدیوی نوروزمون کامل توضیح دادن که اصلا رسم و رسومات نوروزو اونجا میتونید تماشا کنید. ولی خب فلسفه این آتیش روشن کردن هم اینه که بعد این آتیش روشن کردن ریشه چهارشنبه سوریه‌ای که ما برگزار میکنیم. و همه دوستان نیروی معنوی و شادمانی داشت تا در سینه دشمنان خود شیوه گشت.
در رابطه با اتفاقی که داره پشت سرم میفته، هر کسی یه ظرف کوچولوی آتشدان داره و از آتیشی که روشن کردن یه مقدار گذاشتن توش. همه خانواده ها این آتیششون رو آوردن، یه تیکه از آتیششون رو آوردن اینجا و میدن به موبت و موبت داره میذارتش اون تو که اتاق آتشکده است. خیلی جالبه این صحنه واقعا. درود بر شما. خب هستی؟ یکی دورم بزنم تو آبادی صبحی. این ساعت صبح مزرعه کلانتر رو ببینیم. 1:05. صدا پرنده رو میشنوی؟ آره. خب این در آتیش کردن خب هسته. دوستان این سگ خیلی خوشگله. تو دلتون بخواه روستا سگ داره. به خاطر اینکه خب خیلی زرتشتی و حواسشون به سگا هست. چی بویی تو هواه؟ نمیدونم این چیه ولی جاهای زرتشتی این بو رو میره. درود بر شما. صبحتون بخیر. دوستان واقعیت یکی از فراموش ناشدنی ترین تجربه های زندگی من اینجا رقم خورد. از اونا که فکر کنم تا آخر عمر یادم میمونه اینو و دارم به این فکر میکنم که وقتی در مقیاس روستا انقدر برام جذاب بود، قدیم که شهرها این کارو انجام میدادن چقدر قشنگ بوده. یعنی خیلی تجربه جالبی بود. میرفتی یعنی با همه بار پشت بوم بودن، هر بار رو نگاه میکردی خونه ها بار پشت بومش کسی بود و بعد آتیش روشن کردن. واقعا قشنگ بود. خیلی دوستش داشتم. یه نکته بهتون بگم، اغلب افرادی که تو روستا زندگی میکنن میتونم بگم تعدادشون خیلی کمه و اغلب هم سالمند هستن و این همه آدم که امروز اینجا میبینین و همین جوونا اینا از شهر اومدن، از حالا هم یزد هم شهرهای دیگه اومدن اینجا برای این مراسم و بعد برمیگردن. دوستان بالا پشت بونشون هم گیاه میذارن و این گیاه نمادیس خاصیه. درست یادم نمیاد ولی فکر میکنم نشون دهنده این بود که توی خونه جشن و شادیه. یه چیزی توی این ماه باید بپرسم باز. یه چیزی امروز فهمیدم و اونم این بود که این روستا هم داشته میرفته مثل خیلی روستاهای دیگه از یزد کاملا متروکه بشه، چون که تا چند سال پیش، حالا چند سال پیش که بگم چند سال، 50-60 سال بیشتر توی این مایه ها اینجا فقط یه خانواده زندگی میکرده، به خاطر اینکه نه برق بوده، آبشون هم خشک شده بوده و خیلی شرایط بدی بوده. فقط یه خانواده بودن تا اینکه یه خود زرتشتی ها میگن خیراندیش اومده و هزینه کرده، برق وصل کرده و چاه زدن که آب داشته باشن و اینا و دوباره مردم کم کم برگشتن روستا و شده اینی که دارید الان میبینین. نشده مثل عصرآباد. آره و من چقدر خوشحالم از این بابت. اینجوری بودم که تصور کنین مزرعه کلانتر رو نداشتیم. یکی از روستاهای واقعا دوست داشتنی استان یزده و خیلی هم محبوبه. نمیدونم اون خیراندیش زنده است یا نه و براش
شادی میخوام از خدا. حالا اگر که فوت کرده روحش شاد باشه. واقعا چقدر این کار ارزشمند بوده. یه چیز دیگه هم که دوست دارم بگم، اشاره کنم بهش، اینه که خیلی سپاسگزارم از مردم مزرعه کلانتر و همینطور نصرت آباد. یادم ما تو اون ویدیو نگفتیم، به خاطر اینکه با اینکه ما زرتشتی نیستیم ولی انقدر با همون خوب و مهمان نوازانه رفتار کردن و من میگم خیلی تحویلم گرفتن. خیلی مهربونن، خیلی حواسشون به مهمونا هست و خیلی رفتارشون دوستانه هست. یه جمع‌بندی اگر بخوام داشته باشم، انقدر همه چی خوب بود که باورتون نمیشه. هم از حس و حال روستا بگم، خب روستایی که ما هر موقع اومدیم خالی، بی سر و صدا، هیچ کس نبوده، شاید تک و توک دیدیم افرادو، ولی این بار انقدر شلوغ و پر از شور زندگی بود. امیدوارم بازم از این دست تجربه ها داشته باشم. امروز خیلی همه چی قشنگ و زیبا بود. بی نهایت سپاسگزارم که تا انتهای این ویدیو هم همراهمون بودین. امیدوارم حال خوبش به شما منتقل شده باشه. اگر ویدیومون رو دوست داشتین یادتون نره که لایکش کنین که به دست بقیه هم برسه. دکمه سابسکرایب هم بزنین که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین. بدرود.